29 سال است ما این مردم را ظلم کردیم. 29 سال است این مردم را کشتیم، پدرانش را کشتیم، خواهرانش را تجاوز کردیم، دخترانش را این ملت را تجاوز کردیم. این ملت اگر خیزد پوست میکند ما را، میخورد ما را. این ملت اگر خیزد، چون این ملت را ما 29 سال کشتیم و غارت کردیم و به زندان افکندیم. یعنی رحمانов در ترس، در هراس خودش، اینجا ترس رحمانov بود که بابای دانه را آزاد کرد. رحمانov رحم شفقت نیست. در اینجا یک ترس وجودی داشت و رحمانov حالا نگاه کرد که این قضیه رو باید چیکار حل کنه. آمد گفت که خیر بیاد ما امروز این قدر مردم رو در ماه شریف رمضان 120 دانشمند رو آوردیم زندان کردیم و امام خطیب ها را هم در این ماه شریف رمضان جمع کرده آورده در زندان انداخته ایستادیم. بیاید یک نفر رو هم آزاد کنیم، هم از یک طرف نشان بدیم که ما رحمدل هستیم، از یک طرف دیگر یک کمی شست اینها را پایان بیاریم. و دیگر طرف هم که باشد اگر که رفت و این آدم مرد در زندان، دیگر صلات جنازه حکومتی رژیم رحمانov را خواند. هر یک چی دلیل می شود. حالا این در انتظاری انقلاب است. نظام رحمانov در یک رژیم انتظاری است، رژیم اجدانی که کدام لحظه این حالت در میگیرد، کدام لحظه این حالت دیگر در میگیرد و انقلاب انده می شود و نظام فرو می پاشد. و این دلیل قوی بود که رحمانov با این فکر آمد و اداره های فکری، اداره های رحمانov در این فکر آمدن که بهترش امروز ما بابای دانه را آزاد میکنیم که تا اینکه این بلا را، این دردسر را از سر خودمون آزاد کنیم. قضیه عزت امان قضیه خیلی خیلی وزمین است، چون هر شب و روز مردم درباره عزت امان گفته ایستادن، هر شب و روز مردم از این صدا بلند کرده ایستادن. یعنی چی؟ اگر عزت امان را هم قضیهش را در این قضیه بالا رفتن این قضیه دیگر بیاید، دیگر وضعیت ما بد می شود. از این طرف دامالله صدا بلند کرده ایستادن، دامالله گپ زده ایستادن که پیشوایان جاهل عالم ها را بردن محکم کردن، دانشمند ها را بردن محکم کردن، انا پیشواهای جاهل حکومت کردیستند. به خاطری که دامالله امام خطیب ها نبرویند نگویند که پیشواهای جاهل، پیشواهای نادان به شرف امروز مردم را با راهگومی میزنند، از پیش خودشان فتوا میبرند، پیش اینها را گرفت. در داخل مردم صدا بلند، در داخل مردم امام خطیب ها گفته ایستادند که این پیشوای چی است؟ جاهل، نادان، بی‌سواد، احمق. پیشوای یک حرامزاده است، یک پیشوایی که از پیش خودش دیگر فتوا میبراید، نه ایمان دارد، نه شرف دارد، نه ناموس دارد، از پیش خودش دارد چیکار میکند؟ فتوا برآورده است. یعنی پیشوای اینها را گرفت. قضیه بابای دانه هم در داخل زندان، این بنده خدا هم بیمار است. چی باید کنیم؟ اینا باید آزاد کنیم که تا اینکه این قضیه دیگر در بالای قضیه دیگر جمع نشود، احساسات مردم را به وجود نیارد که ما را این مردم پوست میکنند. این مردم ما را اگر یک خیزن، دیگر این مردم به مثل مردم بلاروس نیست، این به مثل مردم قرقیز از قرقیز با اینها که بیدار شدن از قرقیز چیکار میکنند؟ بر خاطر زیادتر میشوند سیاست. به خاطر این مردم 29 سال ما این مردم را ظلم کردیم. 29 سال است این مردم را کشتیم، پدرانش را کشتیم، خواهرانش را تجاوز کردیم، دخترانش را این ملت را تجاوز کردیم. این ملت اگر خیزد پوست میکند ما را، میخورد ما را. این ملت اگر خیزد، چون این ملت را ما 29 سال کشتیم و غارت کردیم و به زندان افکندیم. یعنی رحمانov در ترس، در هراس خودش، اینجا ترس رحمانov بود که بابای دانه را آزاد کرد. وگرنه در دلخواه حالت خدای نخواسته بالای بابای دانه یک حرفی میشد در زندان، مطمئن بود که اینجا یک حالت، یک چیز دیگر، یک شرمندگی دیگر، بالای این همه شرمندگی ها، بالای این همه بدبختی ها چیکار میکرد؟ سر میزد. و این خاطر بود که نظام رحمانov به خلاصه رسید که بابای دانه را باید آزاد کرد. این از ترس رحمانov بود. فرض مثال اینا قربان عبدالمنانov، موش سفیدی 75 ساله رو، انا همین موسفید رو، چون این در این قضیه ما شما گپ نزده بودیم. این قضیه این موسفیدی با این 30 سال در زندان شکنجه داده کشتن. این موسفید رو چیکار کردن؟ شکنجه داده کشتن، عذاب داده در زندانشون. رحمانov برد
شکنجه داده کش. یعنی رحمانوف این نشانه چی است؟ رحمانوف به هیچ کس رحم نمیکنه. وقتی که ما در پشت دلخواه قضیه آمدیم ایستادیم، رحمانوف رحم نه، از ترسش کوشش میکند که نسبت یا همون آدمی که مردم در پشتش ایستاده است کاری بد رو انجام نده. وقتی که ما در پشت این مسافر ایستادیم، این مسافر کشتن. این رحمانوف ظالم، این بیشرف، برزگو این مسافر رو کشت. چون ما در پشت این مسافر نبودیم. ما نبودیم و ما ظلم رحمانوف را چیکار کردیم؟ قبول کردیم. ما گفتیم کش، هر کاری که میکنی. وقتی که ما اومدیم گفتیم نکش، در پشت قضیه بابای دانایی ایستادیم، گفتیم رحمانوف ظالم بیشرف، آقی پدرتون نکش این ملت. چیکار کرد؟ ایستاد. گفت نه، اینجا ملت در پشت این بابای دانایی ایستاد. در پشت این مسافر هیچ کس نیست. کشن این مسافر را. ده ها مسافر، صدها مسافر دیگر را چیکار کردن؟ کشتن. یعنی این چی است؟ این ظلم است. ظلمی است که ما و شما چیکار کردیم؟ چشم پوشیدیم، اجازه دادیم برای ما رو بکش، بخور، بدوز، هر کاری که میکنی بکن. وقتی آمدیم در پشت بابای دانایی ایستادیم، مجبور به آزاد کردن شد. امروز ما وقتی که بیایم در پشت هر یک قضیه ها بستیم، در پشت هر یک قضیه ایستیم، هیچ وقت این کار نمیشود. خود برادر عزت امان در پشت همین قضیه آمد ایستاد. خود برادر عزت امان طلب کرد که من آماده‌ام برای رفته در پهلوی همین مسافر 87 ساله نشینم. طلب کرد اگر من لازم شوم میروم میستم. ولی در قضیه بابای دانا آمد چیکار کرد؟ مردانه وار، جوان مردانه ایستادگری کرد. این تاثیر داشت که در چنین حالت از داخل روسیه یک آدمی با این همه طرفدار بیاید از بابای دانا حمایت کنه. این هم غضب رحمانوف را بالای عزت امان آورد که عزت امان رو هم بدوزید بیارید. میخواهد که در زندان در پهلوی بابای دانا بنشیند، بیارید بشینانید، بیارید بکشید، بزنید، بخورید، مایده کنید این ملت را، دانشمندهای این ملت را نیست و نابود کنید. یعنی این چی است؟ این نقشه رحمانوف. هر کسی که بیاید در پهلوی هر قضیه بیستد، این رو باید شما بکشید. به این خاطر است که امروز بابای دانا آزاد است. خدا را شکر. من تشکر میگویم از هر ملت، از هر یک انسانی که در این قضیه انسانی بی‌طرف نبود. من بسیار تشکر میگویم. ولی ما باید قضیه های عزت امان بی‌طرف نباشیم. به امید هیچ کسی چیز نباشد که عزت امان رو آزاد میکنه. حالا چند تا فکر ها برآمده گپ زده ایستاده. تا زمانی که عزت رو آزاد نکنه، تا زمانی که عزت به جایش نیاید، ما باید خاموش نایستیم. در پشت قضیه عزت را هم بین المللی کردیم. حالا در پشت قضیه عزت امان باید ملت ایستادگری کنه. من طلب میکنم، مثلا من خواهش میکنم، ما همچون انسان هستیم. ببینید این مبارزه های دست جمعانه ما و شما اینها نتیجه میدهند. ما نباید اینا فراموش کنیم. ما نباید بگیم که این نتیجه نمیده. نتیجه میده. هر مبارزه هایی که ما دست جمعانه انجام میدیم، اینها نتیجه میدهند. و این خاطر من خواهش میکنم که باید ما در تمام قضیه ها بیستیم. در تاجیکستان زیاده از 5000 نفر بیگناه محکم است. همش عالم، دانشمند، امام خطیب، انسان های هستند که آنها یا علم دنیوی دارن یا علم دینی دارن. برای رحمانوف فرق نداره. دانشمند هستی، با سیاست رحمانوف خوشامدگو نیستی، سیاست رحمانوف دستگیر نمی، آبرو داری، در بین مردم هستی، برای محکم کنید. این مردم باید غیر رحمانوف کسی رو راهبر خود نبینند، کسی رو هم محبت غیر از رحمانوف نداشته باشند. یعنی امروز آن چیزی که ما دیده ایستادیم، این جهالت است. آن چیزی کاری که رحمانوف میکنه، این مردم رو به جهالت بردن است. دانشمندها رو میبرد زندان میکند، ملاهای حقگو رو میبرد محکم میکند، چند تا دجال های خودت به مثل خودش میماند که اینا پرستش کنند. واقعیت گفت. ما باید برادران عزیز این آزادی که به بابای دانا آمد، این آزادی را مال ملت بدانیم، مال محصول دست جمعانه ما و شما بدانیم و این را نتیجهش رو مزهش رو چشیده باید تلاش کنیم. آزادی عزت امان، آزادی بیشتر از 5000 محبوسان سیاسی که در تاجیکستان بیگناه محکم هستند، تنها به خاطر موقع داشتن، تنها به خاطر یک دانششان، به خاطر علمشان برده محکم کردگی هستند. نقشه رحمان رو این دست کردن ملت تاجیک است، نابود کردن مردم است و همیشه گلچین کرده دانشمندهای تاجیک کشتن است.
باید ما این دانشمندها رو اجازه ندیم که کشن در زندان. ما باید به رحمانов اجازه ندیم که دیگر مردم ملت تهمت کنه. تو سلفی، تو فلانی، تو بهمدانی. ما باید تر برای محکم کنیم. ما باید برادرای عزیز دیگر به این اجازه ندیم.